سلام علیکم رفیقای عزیز، دوستان جان، همراهان گرامی. چطورین؟ حالتون چطوره؟ خوبین؟ آقا با دومین ویدیوی چنل در خدمتتونم. خیلی خیلی خوش اومدید به این چنل. اگر اولین بار داره این ویدیو رو میبینید، ببین وسطاش اگه خوشت اومد لایک کن، سابسکرایب کن. الان نمیخواد کاری کنی. وسطاش اگه خوشت اومد، حال کردی، افتخار میدی، لایک میکنی. دمت هم گرمه. بدون فوت وقت دو تا نکته رو بگم بریم سراغ تحلیل. اولین نکته این که تغییر ایجاد کردم تو چنل. قرار بود هفتگی بیام ویدیو بذارم، تحلیل هفتگی کنم. تصمیم گرفتم چون دیدم واقعا به دردتون نمیخوره، با تحلیل هفتگی نمیشه ترید کرد مگر اینکه بخواید سوینگ های بلند مدت رو بگیرید. گفتم بیام هر شب تحلیل کنم بگم فردا چی میشه. پس امشب یک شنبه شبه، میریم ببینیم دوشنبه قرار اوپن مارکت چه اتفاقی بیفته. این از این موضوع دومم این که داو جونز رو تو تحلیل شبانه نمیارم، چون داو جونز رو تا ساعت 5 که اوپن نیویورکه اتفاق خاصی توش نمیفته. ساعت 5 آنلاین میشم، لایو میذارم، با هم دیگه میریم جلو ببینیم چه اتفاقی برای داو جونز بیفته. فقط یورو تره که ممکنه قبل از ساعت 5 حرکت کنم بهتون میگم. اگر خواب نبودم، دانشگاه نبودم، تایم مناسبی بود، خونه بودم، تریگر ورود برای طلا و یورو دیدم، آنلاین میشم، لایو میذارم و با هم دیگه میگیریمش. پس حتما مطمئن باش که سابسکرایب کردی، زنگوله هم زدی که متوجه شی وقتی لایو شدم قبل از ساعت 5. اگر ساعت 5 روتینمونه. خب بدون فوت وقت بریم اولین ویدیوی روزانمون رو، تحلیل روزانمون رو بگیریم. با طلا شروع میکنیم. طلا روز چهارشنبه که اولین ویدیوی چنل رو گذاشتم هنوز به این سطح صورتیمون نرسیده بود. حدودا اگه اشتباه نکنم اینجاها بود. هنوز به این سطح نرسید. انتظار داشتم به این سطح بخوره و برگرده. همونطور که میبینید به چارک پایین سطحمون خورد، یعنی یک چهارم ابتدای سطحمون خورد. انتظار دارم بیشتر توی این سطح نفوذ کنه. این تحلیل هفتگی که انتظار صعود تا اینجا رو دارم، اونو بذاریم کنار، ببینیم فردا میتونیم چیکار کنیم. برای اینکه ببینیم فردا باید چیکار کنیم، همین تایم یک ساعته رو میریم تو دل کندلا ببینیم قضیه از چه قراره. یک لگ یک ساعته ما اینجا میبینیم، همونجوری که مشاهده میکنید یه لگ یک ساعته ما اینجا داریم که بیس زده. اگر تعریف بیس رو نمیدونی، این که سه کندل در جا در دل هم اوپن کلوز کنم و یک بیس داریم که مال همون تایم فریمه. الان در تایم یک ساعته میبینید سه تا کندل در دل هم دیگه اوپن کلوز کردن. بالاترین قسمت و پایین ترین شادو رو میگیریم، بالاترین شادو و پایین ترین شادو رو میگیریم، اون ناحیه بیسمون میشه که با تگ بیس هم براتون مشخصش کردم. این بیسمون قبل از یک سطحی رخ داده. سطحمون چیه؟ اون سطحمون آبی رنگه، اسمشو گذاشتم S که مخفف سورسه، یعنی منشأ. منشأ چی؟ منشأ حرکت شارپ ریزشی. منشأ حرکت های شارپ یه ناحیه‌ان. اگر نمیدونی الان یاد گرفتی. منشأ حرکات شارپ برای ما همیشه یک ناحیه‌ان. نگاه کنی ناحیه دقیقشو بکش رو چارتت داشته باش. کم کم سوالی بود کامنت ها بپرس بهت جواب میدم. پس این منشأ برای ما ناحیه مهمیه. قبلش بیس زده. بیسمون چه اتفاقی براش افتاده؟ به ظاهر شکونده از بالا، ولی ما اینو شکست نمیگیریم چون تو سطحمون نفوذ کرده. این سطح یک ماهیتی داره که بر اساس ماهیتش میتونه قیمت رو برگردونه. اینو میگیریم هانت به قصد نفوذ بیشتر در سطح. بنابراین برای فردا یا قیمت میاد پایین یا قیمت میره بالا. چشم بسته غیب میگم، یا میره پایین یا میاد بالا. به دور از شوخی، واقعا یا میره بالا یا میاد پایین. که چجوری بالا رفتنشو بگیریم، اگه رفت بالا چجوری پایین رفتنشو بگیریم. رنج زدنشو کاری نداریم. اگر فردا صبح بیدار شدیم، که احتمال میدم همین اتفاق بیفته، احتمال بیشتر. اگر فردا صبح بیدار شدیم دیدیم قیمت زیر این سطح خط آبی فیروزه‌ای یا نمیدونم چه رنگیه، زیر اینو با یه شادو زده، حتی اگر یک پیپت زده باشه، شما اینو اینگولفیگه اسمش گذاشتیم چی؟ اج یعنی چی؟ یعنی لبه. این لبه معاملاتی مونه. اگر صبح ساعت 4 5 صبح که معمولا طلا حرکت میکنه، به تایم توکیو ساعت 5 صبح ما حرکت میکنه طلا معمولا. اگر صبح اون تایم بیدار بودی دیدی این زیرو زده، توی دو تا ناحیه شما سیلری، یکی میشه سقف بیس، یکی میشه 50% این حرکتی که اومده.
دنبال یه گره معاملاتی باش، اونجا تریگر بگیر. ببین سقف بیس و این ناحیه رو باید تریگر بگیری، لیمیت نکاری یا تریگرش هر چی که بلدی، هر چی تو سبک خودت بلدی. نمیدونم خط روند میخوای بکشی، تریگر لاین میخوای بکشی، الگوی کندلی بلدی، الگوی هارمونیک بلدی، از اندیکاتور استوکاستیک، چه میدونم مکدی، هر چی RSI بلدی تاییدیه‌شو بگیر تو تایم 5 دقیقه، نه 1 دقیقه بگیره، تو تایم 5 دقیقه تاییدیه داد، یا اون بالا یا این سقف بیس هر جا تاییدیه داد سل میگیری، استاپ این پشت. تارگت اولت کف بیسه. بذار من این ناحیه رو ببرم جلو، این واسه سناریو بایمون. اگر این اتفاق افتاد شما سل میکنید تارگت اول کف بیس. برای کسایی که مدیریت پوزیشن بلد نیستن، مدیریت پوزیشن خودم بهتون میگم. تارگت اول 70% پوزیشن من خالی میکنم. رسید اینجا شما 70% پوزیشن رو خالی کن. کسایی که مدیریت پوزیشن خودشون دارن که هیچ. 70% پوزیشن من اینجا خالی میکنم، صبر میکنم، دست به استاپ نمیزنم، فری نمیکنم، هیچ کاری نمیکنم، فقط 70% رو اینجا میبندم. 70% رو که اینجا بستم، چرا میبندم؟ چون رسیده به گره نگهدارنده بیس. این ناحیه توسی هم رسم کنید چون این گلفش برامون مهمه. 70% اینجا میبندم، صبر میکنم. اومد این زیرو زد، دوباره حتی با یه پیپت، یک پیپ، هرچی خیلی کوچیک، حتی کمتر از یه پیپت، دیدی این زیرو زده، کار این صد تمومه. 30% پوزیشنت بازه، صبر میکنی، تو اولین پول بک تایم 15 دقیقه حجم اضافه میکنی. اگرم کلا جا موندی این سلو بگیری، خب این سلو میگیری. میگیری تا کجا؟ تا این سطح سبز رنگ. سطح سبز رنگ چیه؟ تو ویدیو اول چنل گفتم لانگ شادوهای بزرگ 50%شون برامون مهمه. دیدگاه سفارش جا مانده اونجا هست، برامون مهمه. این 50% شادو کندل 4 ساعته است. بذار بهتون نشون بدم. مشخصه دیگه، یه کندل تو کلاسیک الان بهش میگن همر. یه کندل دوجی وجود داره، این شادوشه، اینا 50% شادوش. تو اون ناحیه بگردین گره رو پیدا کنید. حالا لزوما 50% نیست، ممکن 40% باشه، ممکن 60% باشه. تو این ناحیه حالا من پیدا کردم، شما این ناحیه رو علامت بزنید به عنوان تارگت سلتون. ناحیه قشنگیه، یعنی اگه فردا سل شد، سل رو بگیرین تا اینجا، صبر کنین، دوباره فردا شب اگه رسید اینجا میگم چیکار کنین. پس اینو تا الان داشته باشید. سناریو بای چیه؟ اگه صبح بیدار شدید دیدید نیومده زیر رو بزنه ساعت 4 صبح بیدار شدید این نیست، اومده این بالا، اومده این بالا، این دیگه مثل این پایینیا نیست بگم یه پیپ از این رد شد، نه. اینو صبر کنید به این ناحیه برسه. این ناحیه 335 تا 340. اگر به این ناحیه رسید و یه راست به این ناحیه نارنجی رنگ من نرسید، ناحیه نارنجی رنگ چیه؟ ناحیه ایست به نام TFL که تو ویدیوی بعدی اگه درخواست باشه توضیحشو میدم. اینم روز چارتتون بکشید، ناحیه مهمیه. اگر قبل از رسیدن به این سطح برگشت به این سطح، شما اینجا دوباره با هر تاییدیه‌ای دارید در تایم 15 دقیقه 1 ساعته تریگرشو میگیرین، میخرین. تارگت اولتون همین سطح زرد نارنجیه. تارگت دومتون میشه هانت این پیوت که بره تو این صورتی. پس بایتون هم اینجوریه. سل اینجا رو هم میشه گرفت برای کسایی که بلدن، حرفه‌ای‌ان، تجربه دارن. این سل رو میتونین بگیرین، ولی چون سخت گرفتنش نمیگم، شاید آنلاین شدم سلشو با هم دیگه گرفتیم، پس نوتیفیکیشن روشن بکن. آنلاین شدم حتما، لایو شدم حتما بهت خبر بده. سل اینو میگیریم با هم اگه داد. پس حواسم فردا هست، اگه تایم مناسبی بود اینو آنلاین میشم و قبل از ساعت 5 که لایو روتینمونه برای داو جونز یا دیدی تو لندن این ورود داد، میایم اینو با هم میگیریم سلشو. ولی دیدگاه اصلی اینه که این بایو بگیریم. پس طلا که مشخصه چه اتفاقی میفته، خیلی ساده است. احتمال 70% میدم سناریو آبی رنگمون رخ بده، 30% احتمال میدم سناریو قرمز رنگمون رخ. بریم برای یورو. فقط قبل یورو، همونجوری که اول ویدیو گفتم، اگه دیگه تا الان حال کردی با ویدیوها، با لایو چیه، با تحلیل ها،
ممنون میشم حمایت کنیم. حمایت کن دیگه، حمایت کن، حال کنیم با هم. آها راستی تو کامنت هم خودتون معرفی کنید، بگین چند ساله ترید میکنین، چه سبکی کار میکنین، همو بشناسیم، ارتباط بگیریم با هم دیگه. بریم یورو. یورو تو ویدیوی قبلی گفتم ولی چون احتمالا خیلی ها نمیبینن از اول میگم. یورو میبینی این ناحیه سقف بالا و این ناحیه کف پایین کشیدیم، اینجا داره بیس میزنه قیمت. این سقف بیسمونه، این کف بیسمونه، پس داریم یه بیس میزنیم. ترید توی بیس دیگه تو همه سبک‌های یکی دیگه، سقف بیس تریگر سل، کف بیس تریگر بای. الان سقف بیسی تریگر سل میگیری. فقط اینو بگم که نحوه تریدش رو گفته باشم. چهارشنبه که تحلیل کردن، البته صدا خیلی بد بود، نمیدونم متوجه شدین تحلیل رو یا نه. قیمت هنوز به سقف نرسیده بود، همونجوری که میبینید فاصله چند پی فاصله داشت به سقف برسه. قیمت اینجاها بود. بذار زوم کنم. آره. قیمت دقیقا بخوام بهتون بگم اینجا بود. قیمت اینجا بود. دوباره اینجا یه لانگ شادو بود، 50% گفتم اهمیت داره تو هم ویدیو، با آرایش تصفیه سی پی کمپرس، هر چی که تو هر سبکی میگن. حرکت شارپی نبود دیگه، با آرایش سی پی اومد رسید به این سطح یا آرایش تصفیه، رسید به این 50% این لانگ شادو و با یک حرکت شارپ واکنششون داد. خب این حرکت شارپ خیلی معنی داره دیگه، بعد از این همه تصویه یه حرکت شارپ. تریدی که من گرفتم دقیقا این بود. بعد از اینکه این حرکت شارپ رو دیدم، اتفاقا دانشگاه بودم، رو برگشت به این سطح من یک بای گرفتم، استاپ پشت اینجا، تارگت شاخی هم نگرفتم، تارگت 2 گرفتم، یعنی همش هم نگرفتم. اذیت کرد ولی خیلی مطمئن بودم که تارگت میشه، استاپ نمیشه. چون آرایش تصفیه بعد چون حرکت شارپ واقعا قدرت بایرا رو میرسونه. این بای گرفتم، نیومدم پشت بازو بگم که بای گرفتم تارگت خورد، فقط می‌خواستم بگم نحوه تریدش چجوری بود. بی خیال گذشته، بریم ببینیم فردا قراره چه اتفاقی بیفته. برای فردا این ناحیه دیسیژن پوینتی که ناحیه تصمیم گیری که واسه این لگ حرکتیمون که کشیده بودیم، هنوز پابرجاست. میبینید که خیلی کار کرده، واکنششون داده، هنوز هم این گلف نشده. قیمت رسیده به این ناحیه. این ناحیه رو چارتتون بکشید، ناحیه مهمیه به نام همون تریگر فلیپ لول یا TFL. انتظار واکنش رو از این دارم. فردا بای یورو رو به هیچ وجه نمیگیرم، چون اصلا تو سناریوم بای یورو نیست. دید کلی ما بخوای، دنبال اینم که بریزه قیمت، برسه به این ناحیه صورتی رنگ، یعنی بیس رو از کفش بشونه برسه به این پایین. تا اون موقع شاید طول بکشه. روزانه حالا با هم پیش میریم ببینیم چه اتفاقی میتونه بیفته واسه. ویدیو طولانی میکنم، سریع بهتون میگم. این ناحیه نارنجی رنگه واسم اهمیت داره. اگر بیاد یه پیپ زیر اینو بزنه، اینو رو شارتت بکش. اگه اومد یه پیپ زیر اینو زد با شادو که روزش اهمیتی نداره، تو تایم 15 دقیقه تو اولین پول بک، حالا ناحیه شاید اینجا نباشه، بالاتر باشه پایینتر باشه نمیدونم، تو اولین پول بک تایم 15 دقیقه با هر سبکی هر تریگری بلدی تریگر سل میگیری و استاپ پشتی. میگم اگر تایم خوبی بود آنلاین میشم، مثلا خودم میگیرم شما ببینید. پس سلمو اینجا میگیریم، یه سل اینجا میگیریم تا کجا؟ تا این گره تصمیم گیری همون لگی که چهارشنبه براتون کشیدم. تارگت یکی اینجا، دوباره 70% خروج میکنیم، منتظر میمونی. منتظر چی میمونی؟ منتظر میمونی این گرهه بخوره، کارش تموم بشه. گرهه که خورد، دوباره تو اولین پول بک، این دفعه تو تایم 1 ساعته تریگر میگیرید. اگر جا موندید اینجا ورود میکنید، اگر هم که 70% پوزیشن اینجا واسه 30%ش بازه، اینجا حجم اضافه میکنید، سل میگیرید تا کف بیس. بازم میگم اگر شد آنلاین میشم با هم میگیریم. ویدیو رو تمام میکنم، وقتتون نمیگیرم. امیدوارم که واسط مفید بوده باشه. ویدیو دوم چنلش شاید خیلی باگ داشته باشم تو کارم، ولی با هم دیگه میتره کنیم. لایک و فالو و کامنت و سابسکرایب یادت نره. شاد و پیروز و موفق و سربلند باشی. خدا نگهدار.